خب ما امروز یه مهمون ویژه داریم، لطف کردن تشریف آوردن. ببین مردم دنبال دو چیزن، یکی براش قصه بگه، یعنی مثلا من الان بیام بگم مثلا خب بیا تا قصه مثلا تریدر شدنمو بگم، اون روز داشتم رفتم بارون میومد نمیدونم فلان، 10,000 نفر میشینن نگاه میکنن ببینن قصه من چیه. خب اصلا با دیگه گوشی بعد از نمیشه. من 19 ساله که توی مارکتم، دیگه بعد از 19 سال به جرئت میگم که نمیشه. یعنی اگه یه کسی میتونه من اثبات بکنه که میشه، من حاضرم کلا بذارم کنار همه اکانتام من به نامش بکنم. تله آرندی، ریسرچ اند دیولپمنت. اگه آدم ریزبینی هستید باید مواظب باشید که در تله آرندی گیر نکنید. یعنی به دنبال این ریزبینی، اسمش هم میذاریم پیشرفت، هی میریم تو این که با ریزکاریا بخوایم سیستم رو بهتر بکنیم که این از یه جایی به بعد دیگه وارد بیراهه میشه. آدمی که نگران خارج از اون چارچوبه رو میبینه. ضمیر ناخودآگاهش نگران اتفاقاتیه که قرار خارج از چارچوب و در آینده رخ بده. اینو باید مواظبش باشیم. من فکر میکنم اشتباه دیده ولی حالا درست در اومده بود، امتیازش هم گرفت. این به نظر من نکته مهمیه که در مورد این افراد باید ببینید. سلام مجدد، خوش اومدید به قسمت تحلیلی اپیزود سوممون. بدون حرف اضافه میخوام برم سر اصل موضوع. فقط یه نکته، اولا که من اشتباهات و مشکلات و یا شاید حتی بحث‌های مثبتی هم که تکراریه در قسمت‌های تحلیلی اپیزودهای قبلی دیدین رو دیگه نمیگم، چون امیدوارم که همه اونا رو دیده باشید. از طرف دیگه ببینید، من اگه میام نکته‌ای میگم نمیخوام این افراد رو بیارم پایین، یا اگه نکته مثبتی میگم نمیخوام ببرم بالا. بیشتر قصدمون اینه که بیننده‌ای که شما باشید بتونه استفاده بکنه و آن چیزی که در ذهن من هست در ذهن شما متواتر بشه. خب بریم سراغ موضوع. بریم سراغ نمودار پرینت شده. اول از همه آقای گروسی مدل کشیدنش، اگه ببینید تصویرش رو، نشون میده آدم ریزبینیه. یعنی این ریزبینیه که این شکلی تمایل داشته که بکشه. خب این ریزبینی در وهله اول میتونه یه چیزیش بد باشه، خوبم هست. خوبش اینه که آدمی که ریزبینه شهودش قوی‌تر میشه، بازار رو، چارت لخت رو، حواسش به اون ریزکاریا هست. اما باید مواظب باشیم. من یه فایل صوتی داشتم توی کانال تلگرام، اگه سرچ بکنید، که تله آرندی، ریسرچ اند دیولپمنت. اگه آدم ریزبینی هستید باید مواظب باشید که در تله آرندی گیر نکنید. یعنی به دنبال این ریزبینی، اسمش هم میذاریم پیشرفت، هی میریم تو این که با ریزکاریا بخوایم سیستم رو بهتر بکنیم که این از یه جایی به بعد دیگه وارد بیراهه میشه. همش نه، ولی از یه جایی به بعد دیگه وارد بیراهه میشه. باید مواظب این باش. کلا ریزبینی یک مرزی باید داشته باشه، مثل فیلتر آب میمونه. اگه زیاد این روزنه هاش تنگ باشه آبی ازش رد نمیشه، اگه زیادی بزرگ باشه چیزی رو تصفیه نمیکنه. این باید یک مرزی ما برای این ریزبینی قائل باشیم. اومدم یه چالشی که مطرح کردیم در مورد WM مارکت بهتون بگم. ما اومدیم چالش گذاشتیم با اطمینان و اعتماد به نفس. اگر شما کارگزاری رو پیدا کردید که از نظر قدمت، اسپرد، بیمه‌ای که داره، دقت نمودار، تنوع اینسترومنت های قابل معامله و مهمتر از همه قدمت کارگزاری، اگر پیدا کردید که شرایطی بهتر از WM مارکت داشت، بیاید به من بگید. این یه چالشه. میخوام ببینیم چیزی پیدا میکنید یا نه. خودم در طول این همه سال میدونم که وجود نداره. این ریزبینی یه سری مشکلات هم برای ما ایجاد میکنه. اول از همه ریزبینی باعث میشه ما فلج شیم، چون درگیر پارامترهای ریز بازار میشیم در تریدمون. نکته دوم، شک بیمورد امکان داره بکنیم. شک هایی که خارج از سیستمه، اینا امکان داره که اتفاق بیفته. باز این هم مشکل داره. و نکته آخر، دوچار کور شدن لحظه‌ای میشیم، مثل خلبانا. خلبانا وقتی یه مشکلی که خلبانا امکان داره بهش دوچار بشن، وقتی روی موضوعی زوم میکنن بقیه چیزا رو نمیبینن. روی نقطه‌ای اگه زوم بکنن یهو بقیه چیزا رو نمیبینن. ما هم باید مواظب باشیم که در تریدی که انجام میدیم دوچار کوری لحظه‌ای نشیم که این ریزبینی میتونه باعث بشه که من انقدر درگیر یک نکته ریز بشم که یهو بقیه چیزا رو فراموش بکنم. چون دقت داشته باشید توی ساختار کاتالیکی، چون شما پارامتر زیاد داری،
باید حواست باشه که به چه پارامتری توجه کنی، چه چیزهایی رو نادیده بگیری. حتی در لحظه شاید من در یک برهه‌ای به یه پارامتری توجه کنم، توی یه برهه دیگه بگم آقا من به این پارامتر نباید توجه بکنم. درسته؟ برای این باید مواظبش باشیم. اما در کل به نظر من تحلیلش درست بود، اما حالا بازار برعکس رفته بود. یعنی به نظرم دید تحلیلیش دید درستی بود، اما تو اون لحظه اون شکلی اتفاق نیفتاده بود. در مورد امیرحسین اگه دقت بکنید تصویرش رو ببینید تا خارج از اون چارچوب ما کشیده. یه نکته داره. این نشون میده ذهنش اولا تمرکزش اومده پایین، نگرانه. آدمی که نگرانه خارج از اون چارچوب رو میبینه. ضمیر ناخودآگاهش نگرانه اتفاقاتیه که قرار خارج از چارچوب و در آینده رخ بده. اینو باید مواظبش باشیم. ما مهمه که تحلیل لحظه حال رو داشته باشیم. هی نخوایم به آینده فکر بکنیم. توی ساختار کاتالیکی اتفاقات دومینووار میفته. یعنی اول اینقدر حرکت بازار باید اتفاق بیفته، بر اساس اینکه این چقدر رفته، چگونه اتفاق افتاده، بیاد موج بعدیشو بسازه. پس من باید تحلیلم رو زمان حال سوار بکنم. هی به فکر مرحله بعد، موج بعد نباشیم. وقتی که ایشون اومد خارج از اون چارچوب کشید، نشون میده که نگرانی داره در مورد هم اتفاقات خارج از چارچوب، هم نگران همش موج بعدیه و زمان حال رو امکان داره ما از دست بدیم. باید حواسمون به این باشه. یه نکته دیگه که امیرحسین کاری کرده دقت بکنید، نقطه شروعش دقیق نقطه‌ای که نمودار ماست نیست. یه فاصله اونجا وجود داره. باز این نشون میده تمرکزش رو از حال ورداشته، همش نگران آینده است. ما در ساختارهای کاتالیکی، چه علوم سیاسی باشه، چه فلسفه باشه، چه روانشناسی جمعی باشه، چه اقتصاد باشه، چه بازار مالی، ما باید در لحظه تصمیم درست بگیریم. شما نمیتونید اتفاقاتی که هنوز نیفتاده آینده رو بذاری پیشفرض الان. شما باید همون چیزی که الان داری رو به عنوان پیشفرض در نظر بگیری و باهاش تحلیلی ارائه بدی، یا یه ذهنیتی نسبت به آینده داشته باشی. در مورد ایشون به نظر من برعکسه. یعنی به نظرم یه جورایی غلط تحلیل کرده. میگم من نمیخوام ایشونو بیارم پایین ببرم بالا، من اصلا اون دید تحلیلی رو دارم میگم. خب من فکر میکنم اشتباه دیده، ولی حالا درست در اومده بود، امتیازش هم گرفت، کاری ندارم. اما با توجه به ساختار کلی فکر میکنم که اگه کف آخر رو نمیزد توی چیزی که ایشون کشیده درست‌تر بود. همینو میتونست بکشه، امتیازش هم بگیره، کف آخر رو نمیزد. برای این دارم میگم. در مورد خانم حسین پور باز یه اتفاق مشابهی با امیرحسین افتاده که نقطه شروعش درست نیست. دقت بکنید. اگه جای دیگه با یه فاصله کشیده. این مجدد نشون میده که ایشون تمرکز نداشته و استرس داشته که حال رو از دست داده. یعنی اون موقعی که خودکارش رو گذاشته رو کاغذ به فکر آینده بوده، مغزش جلوتر از دستش بوده. این دوباره یعنی حال رو داره از دست میده. ناخودآگاه پیش‌فرض‌های از آینده میاد الان استفاده میشه که غلط. آقای فراشیانی به نظر من درست کشیده، ولی حالا غلط شده. به نظرم دیده، اگه تصویرش رو ببینید مشخصه این دیده که دیگه بازار جون بالا رفتن نداره و با مومنتوم‌های کمتری کشیدتش، حالا یکم زمانبندیش عقب جلو شده. یه نکته بگم و از نمودار پرینت شده گذر بکنیم. شاید براتون سوال شده باشه که چرا چون بچه‌ها ترید که میکنن، دقت کنید نمره منفی هم انگار داره، تریده که اشتباه باشه منفی میشن. چرا ما تو این قسمت نیومدیم نمره منفی بذاریم؟ به خاطر اینکه این فقط تحلیله. ما در بحث معاملاتی، در فلسفه قسمت معاملاتی که 99% نه دارنش نه اصلا میفهمنش و تا حالا بهش فکر کردن، میگیم نگاه تحلیلی. خب انیشتین یه جمله داشت، میگفت وقتی با یک ذهنی یه مشکلی ایجاد شده، با همون ذهن نمیشه اون مشکل حل کرد. ما میگیم بچه‌ها باگ سیستم تحلیلی رو یا بخوایم پروموتش بکنیم، با یه سیستم تحلیلی دیگه نمیشه درست کرد. شما باید بگید با نگاه معاملاتی درست بشه بکنی. بحث مفصلی کتاب دوم خودم در این مورده. خلاصش بخوام بکنم، ما باید طوری نقاط ورودمون رو انتخاب بکنیم که در بدترین حالت، زمانی که تحلیل درست در نمیاد، اصلا فعال نشیم. درسته؟ منطقی ترین جا بتونیم ورود بکنیم، قرار نیست کلش هم بگیریم، و منطقی ترین جا هم خروج بکنیم. و یه داستانه مفصل دیگه‌ای که در کتاب دومم هنر ورود و خروج هستش. پس من نمیتونم روی این نمودار پرینت شده کار درستی نیست اگه به بچه‌ها نمره منفی بدم، چون شاید طرف بگه آقا من شاید اینو غلط تحلیل کردم، ولی اگه قرار بود تریدش بکنم اصلا معامله فعال نمیشد روش. درسته؟ اینم سره این. در مورد فرشیانی اتفاق بامزه افتاد. خب ایشون دانشجوی من بود، توی کلاس ها که بودیم خیلی جدی بود. من
باورم نمیشد اینقدر آدم شیرین و گرم و به قول معروف خوشمزه‌ای باشه و لطف داشت. برنامه رو هم گرم کرده بود، اصلا فضای ما رو هم گرم کرده بود. اما دقیقا همین برونگرایی که داشت و همین طنزی که داشت، من احساس میکنم خودش هم گفت اصلا تمرکزش باعث شد از ترید دور شه. من اصلا باورم نمیشد تو کلاس‌ها اینقدر ایشون جدی بود که یه همچین چیزی باشه. متاسفانه این موضوع به نظر من باعث شد تمرکزش از بین بره، چون اصلا تو ترید خودش هم این شکلی نیست، ولی حالا اینجا لطف داشت که اینجوری شد. بچه‌ها یه فایلی دارم تو یوتیوب، تامنیلش رو بچه‌ها بذارم ببینید، تمرکز برای ترید، اونو حتما ببینید. بچه‌ها اون موضوعی که در این فیلم خواهید دید، در این فیلم تمرکز برای ترید، یه تمرین نیست که بگم یه بار دوباره انجام بدید. حتی وقتی حرفه‌ای شدید همیشه باید اون کارو قبل از سشن به نظر من انجام بدید. آقای گروسی و خانم حسین پور کلا سرشون تو کار خودشون بود و اینجوری بودن. نکته‌ای که به این بهونه میخوام بگم، هر کسی با یه چیزی تمرکزش به هم میریزه. خیلیا وقتی پشت چارت نشستن بیکار میشن میرن وبگردی، گوشیشون رو برمی دارن میرن یوتیوب و اینستا. اینا ببین، یعنی میخوام بگم هر آدمی با یه چیزی تمرکزش به هم میریزه. یکی شوخ طبعه، میزنه تو فاز طنز، تمرکزش به هم میریزه. اینو مواظبش باشید. اون تایمی که پای سشن نشستید مواظب این سوگیری باشید و ببینید شما با چی داره تمرکزتون به هم میریزه. حتی امکان داره یکی بگه آقا من بچم شاید بیاد تو اتاق کارم. خب اگه با این تمرکزتون به هم میریزه، آقا وقتی دارید کار میکنید در اتاقتون رو ببندید. چه از این چیز ساده تا چیزهای بزرگتر. در مورد امیرحسین مربی میخوام یک صحبتی بکنم. ایشون روشش رو گفت الیوت. من ایشون رو میشناسم، خیلی اعجوبه ای هستن تو این داستان، اما باهاشون داشتم صحبت میکردم گفتم الان تو میگی الیوت، همه فکر میکنن که این همون الیوتیه که ما تو کتاب میخونیم و فیلماشو دیدیم و به سبک فلان و به سبک فلان. بچه‌ها ببینید اصلا موضوع ایشون این نیست. حالا اون چیزی که میبینه به اون شکلی که میبینه داره میگه الیوت، چون میشناسمش، اعجوبه‌ایه، شهودی که داره موجا رو درک میکنه، اصلا بازار رو داره میبینه و میخونه. ببین اینو چرا دارم میگم؟ به اسم روش نیست، آن چیزی که ایشون داره میبینه رو به نظر من شاید خود الیوت هم نمیبینه. میخوام بگم درک مهمه، عمق مهمه، شهودی که یک کسی داره مهمه. وگرنه اگه مثلا شما فکر بکنیم مثال آقای ایکس با روش فلان کار میکنه، منم برم 2 تا کتاب بخرم یا یه فیلمی ببینم، چیزایی که حالا تو فراچارت از جای دیگه هست، یا اصلا برید آموزش ببینید، اون شهوده مهمه. اون روش مکانیکی وجود نداره که شما فکر بکنید الان ایشون چون گفته الیوت پس روش الیوت همینه. نه، آن چیزی میبینه که خود الیوت هم به نظر من نمیبینه، موجا رو درک میکنه. باز برای این چیزی که دارم میگم، برای اینکه بهتر درکش بکنید، فایلای توی تلگرام و اینستاگرام هست، فایلای خانش بازار. خانش بازار رو سرچ بکنید، فکر میکنم 2-3 تا فایل صوتی در موردش داریم که میاد. یه نکته میخوام بگم. در کتاب اولم بحث مدیریت ریسک و سرمایه، یا حالا کلا ما صحبتایی که در بحث مدیریت سرمایه داشتیم، گفتیم آقا موقعی که ما داریم ترید میکنیم ما یه دونه سربازیم. خب اما در بحث روانشناسی وقتی میخواید فکر بکنید که حالتون باید بد بشه یا نشه، یا منفی میشید، یا در نگاه مدیریت سرمایه گفتیم شما باید مثل فرمانده جنگ فکر بکنی، یعنی یه نگاه از بالا. اینجا معاملات شما میشن سربازهای شما. اینو برای اینکه درک بکنید میخوام یه مثال بزنم. تا اینجا اپیزودایی که دیدید فکر میکنم 12 تا شرکت کننده دیدید. بچه جمع اینا مثبته، با اینکه وسطاش خیلی ها منفی شدن. یعنی اگه ما مجموع معاملات هر نفر رو در طول این 3 قسمت بذاریم کنار هم، مجموعش مثبته. یعنی اگه من بخوام از بالا نگاه بکنم انگار دونه دونه این افراد سربازای من بودن، حالا یکیشون اومده توی یه اپیزود منفی شده، خرابکاری کرده. خب اما وقتی من از بالا نگاه بکنم ماحصل مثبته. این دقیقاً نگاهیه که هم تو مدیریت سرمایه ما داریم، هم مهمتر از اون وقتی منفی میشید، وقتی فشار زیاده، وقتی ناامیدید، اصلا کلاً وقتی از پای چارت بلند میشید باید از بالا نگاه کنید. شما فرمانده جنگی، یه سرباز تیر بخوره بمیره نمیشینی زار بزنی، یه سربازت بره اونور رو فتح کنه خوشحال نمیشی. کلیته که مهمه و معنی داره.
خب یه نکته میخوام بگم، اصلا تبلیغم نیست، یه چیزیه که به دردتون میخوره، یه مشکلی رو حل میکنه. اولا یه سری از افراد هستن میگن ما سرمایه نداریم برای ترید. یه سری هم شما سرمایه هم داشته باشی از یه جایی به بعد حیفه، شما داری ترید میکنی، خب بذار با بقیه پولام بیاد جنبش رو اونام بکن دیگه. اگه واقعا بلدی ترید بکنی خب این کارم بکن. همه آدم‌های بزرگ، جورج سوروس، وارن بافت هم مگه هج فاند ندارن؟ مگه سرمایه دستشون نیست؟ ما با کپی تریدینگ دبلیو مارکت میتونیم هج فاند خودمون رو داشته باشیم. چرا و چی جوری؟ اول ساختارش دقیقا مثل هج فانده، پولا تجمیع میشه و شما رو کل اون معامله میکنی. درصدی از سود که خودت تعیین کردی بعد از دوره مالی تقسیم میشه، یعنی از حسابا برداشت میشه به شما انتقال داده میشه. قشنگیش به اینه نه شما میتونی دسترسی داشته باشی به پول سرمایه گذار که اون بخواد نگران باشه پولشو برنداری بری، اون تو حساب خودشه، و نه شما نگرانی که اون سود شما رو نده. این کار اتوماتیک انجام میشه. یه نکته بسیار مهمی هم که بحث کپی تریدینگ دبلیو مارکت داره، چون مثلا قدیما کارگزاری‌های دیگه یا همین الان که هستن اسپرداشون وقتی حساب تجمیعی دارن مثل کپی تریدینگ یا چیزهای دیگه زیاده، ولی اینجا اسپردش مثل همون حالت عادی حسابا کمه که این کمک میکنه شما وقتی میخوای روی حساب بزرگ و کار جدی انجام بدی بتونی سیستمتو اجرا کنی و تغییر روش نداشته باشی. بچه‌ها این که هیستوری شما اونجا میمونه بزرگترین سند اثبات هنر شماست و تخصص شما، و اینو میتونی ارائه بدی. یه نکته رو یادتون باشه، چیزی که زیاده پول بیکاره. شما همونو ارائه بدی کلی پول به سمتتون سرازیر میشه. رنکینگ هم دارن که نشون میدن این حساب ها به چه شکلی هست، بازدهیش چجوریه، برای اینکه اشخاص بخوان تصمیم گیری بکنن. خیلی خیلی نکته مهمیه و به نظرم یک تریدر در نهایت به سمت هج فاند حرکت میکنه. خب این ساختار رو دارن به این شکل ارائه میدن که راحت تر باشید. میخواید کار درست حسابی بکنید، بلدید ترید کنید، این راهشه. این که میرید دنبال پراپ و یه سری کارهای دیگه یا خودتون میاد یکی پول میگیرید دست خودتونه، براتون خطر داره. خب نباید اون پول بیاد تو حساب شما، خطر داره، طرف هم میترسه و هزار تا داستان دیگه که این ساختار برای شما حلش میکنه و به نظر من فرصت بسیار ایدئالیه. یه نکته دیگه باز برای مدیریت سرمایه، اینجا مثالش انگار یه آزمایشگاهه داره رخ میده. یه فایل صوتی دوباره دارم. 1% ریسک یعنی چی؟ اینو ببینید چون در موردش سوء تفاهم زیاده که اصلا ما میگیم مثلا در تو معامله 5% ریسک میکنیم یا 1%، این اصلا یعنی چی؟ خب چون سوء تفاهم در موردش زیاد. یه موضوعی که ما داریم میگیم ریسک ما در معاملات باید یکسان باشه. همینو خیلی‌ها نمیدونن. یه سوء تفاهم هم کنارش داریم. طرف اگرم میخواد از بهره مرکب استفاده بکنه بعد هر معاملش استفاده میکنه که غلطه. دوباره در موردش محتوا داشتیم. شما باید وایسی دوره مالی تموم شه، حالا اگه مثبتی رقمتو بیاری رو رقم جدید، اونجا از کامپوننت افکت یا اثر مرکب استفاده بکنی. خب چرا؟ الان ماحصل بچه‌ها مثبته. اگه ما ریسک یکسان به اینا نداده بودیم چه اتفاقی میافتاد؟ یهو شاید اونی که منفی بود خیلی بیشتر منفی میشد اگه ریسکش بیشتر بود. درسته؟ بله، حالت خوبش اینه که اونی که ریسکش بیشتر بود سودش هم بیشتر بود. ولی ما در بحث مدیریت سرمایه حالت بد رو میبینیم. ما حالتهای بد رو کنترل کنیم، اون حالت خوب قضیه خودش پیش میاد. اونو نمیخواد براش ما اقدام خاصی بکنیم. پس باز اینم انگار برای آزمایشگاه ترید یک مثالی بود از این که ما باید ریسک یکسان داشته باشیم. اون دوتا محتوایی هم که گفتم، ریسک 1% یعنی چی و اینکه چه زمانی از اثر مرکب استفاده بکنیم، در کانال تلگرام سرچ بکنید میاد. یه نکته دیگه ای که امروز اتفاق افتاد، خب ما خبر داشتیم ولی پاپا به درستابی نکرد. باز فکر میکنم میتونه این یه تلنگری برای ما باشه. ما خبر مهمی داشتیم. بچه‌ها عکس تصویر خبرهای اون روزو به شما نشون بدن. خبرهای مهمی داشتیم. بارها گفتم صرف بودن یا نبودن خبر نیست. حتی ملت الان چی جوری هن؟ میرن تو فارکس فکتوری جایی خبر قرمز، خب این مهمه. نه، هر خبر در هر باری که اعلام میشه ما باید بیایم نگاه کنیم که اعلام میشه، بازار چیه، خرد جمعی چیه، اون خبره چیه، خبر پیش بینی کنندش چی بوده، تا ببینیم مهمه یا مهم نیست. از اون طرفم بارها گفتم نه این جمله درسته که من فکر بکنم وقتی بازار خبر نیست من برم توش معامله کنم، یعنی خبر هست ما کار نمی‌کنیم، این جمله آماتوریه، بازار توش خبر نباشه راه نمیره. از اون طرفم فکر بکنید الزاماً
که اگه خبر قرمز هست خیلی حرکت میکنه، اینم غلطه، باید در لحظه چک بشه. 1000 تا پارامتر دیگه داره. یه مثالم میخوام براتون بزنم در خصوص چک کردن خبر. ببینید نگاه من سوداگر اسپکیولیتور با نگاه وزیر اقتصاد فرق داره. مثلا شاید تورم یک کشوری یه عددی اعلام بشه که باز بالا باشه، شاید برای من سوداگر بگم واکنش خرد جمعی به این اصلا واکنشی نشون نمیده. ما خیلی خبر داریم که شاید برای من سوداگر مهم نباشه، اما تو رفرنس اقتصاد برای یه کسی که وزیر اقتصاد مهم باشه، چون اون میخواد سیاست گذاری کنه، چون اون یه چیز دیگر رو میبینه. اما من باید حواسم به این باشه که چه خبری خرد جمعی بهش واکنش نشون میده، نه اون وزیره، و چگونه بهش خرد جمعی واکنش نشون نمیده. یعنی امکان داره یه اتفاقی بیفته که برای اقتصاد خوب نباشه، اینجا وزیر اقتصاد موظفه بره دنبالش که اینو درست کنه، اما شاید خرد جمعی در وهله اول این اتفاق رو خوب بشمره و بازار بره بالا. اینجا میشه که اصلا آن چیزی که من از این برداشت میکنم با چیزی که اون وزیر اقتصاد داره یا اقتصاددان داره برداشت میکنه در تضاد میشه. من میرم بای میگیرم، اون میگه مثلا باید سل بگیری. اینو باز میخوام درک کنید. بارها گفتم یه فایل صوتی دوباره در کانال تلگرام هست، تحلیل بنیادی رو سرچ بکنید. من میگم آقا جان متاسفانه ما در ایران تحلیلگر بنیادی نداریم، یه مش مدیر مالی داریم. اونایی هم که میگن تحلیل بنیادی بازار جهانی 4 تا کتاب اقتصاد کلان رو میارن، سی پی آی چیه، این چیه، اون چیه. بابا من که نمیخوام برم کشور رو درست کنم، که من میخوام واکنش خرد جمعی به اینا رو ببینم. این دوتا موضوع جداست. درسته؟ امروز که الان این دارم اینو ضبط میکنم، یک اپیزود کامل، یعنی یک قسمت کامل ما در چند اپیزود پخش شده. کامنت ها رو که نگاه میکردم متوجه یه موضوعی شدم. ماشاءالله اینقدر دلقک ریخته تو فضای مجازی و اینقدر آدم واقعی نمیبینید و تو ذهنتون همش دنبال این هستید که چه کسی واقعا در این کار موفقه. من دارم نگاه میکنم انگار مردم فکر میکنن یه تریدر واقعی انگار شاخ و دم داره، انگار باورش براشون سخته. یه خوبی این برنامه اینه که دارید میبینید آدمای عادی مثل من و شما دارن کار میکنن، دارن ترید میکنن، مثل من و شما اونا هم ضرر میکنن. این نکته مهمه ها، که ببینی آقا اینایی هم که حرفه‌ای هم منفی شدن، بعد واکنششون چیه. بچه‌ها خیلیاتون اگه اینجا بودید منفی میشدید، قهر میکردید، میرفتید، حتی دیگه نمیتونستید بشینید با ما مصاحبه بگیرید. پس باز نشون میده این آدم‌ها چقدر حرفه‌ای ان که منفی ان ولی دارن کارشون رو اینجا انجام میدن. پس اولا ببینید که تریدر واقعی شاخ و دم نداره، شبیه اون دلقکای فضای مجازی هم نیست و که اینا هم ضرر میکنن، منفی میشن، مثبت میشن و مهمتر از همه منفی و مثبتشون چقدره. بیشترین کسی که مثبت شد در طول اپیزودهایی که دیدید چقدر مثبت شد؟ چون باز میری تو فضای مجازی، طرف یه روز میشینه معامله میکنه 20% میگیره، یه روز میشینه معامله میکنه پولش رو برابر میکنه. اینا چرت و پرته، اینا دروغه، اینا برای اینه که شما هیجانیش یه کاری بکنی. این به نظر من نکته مهمیه که در مورد این افراد باید ببینید. الان ویو قسمت اول، یعنی کل اپیزود اول که در 3 قسمت پخش شد و دارم میبینم، قسمت اول و دوم که مصاحبه و مسابقه و سوال چرا ازدواج با تریدر ازدواج میکنی جذاب بوده. اصلا کلا من نمیدونم باید بابتش خوشحال باشم یا ناراحت باشم که ما یه فیلم با خانم قلیچخانی گذاشتیم که با تریدر ازدواج میکنی یا نه، بعد ویوش ترکونده. البته تیزرمون هم ویوش زیاد بود، بیشتر از این بود، ولی خب ببین این نشان از چیه؟ یه نکته داره ها. این یعنی بعد این اپیزودهای تحلیلی ویوش کمتره. حالا البته اپیزود 1 که اینجوری بود، الان تا این پخشه نمیدونم چه جوریه، اما حالا به این معنی میخوام یه چیزی بگم. آدم‌ها جدیت ندارن، دنبال مسخره بازی ان، که الان فضای مجازی هم پر مسخره بازیه. خب حالا درسش برای ما چیه؟ یه آماری بود کسایی که دوره‌های آنلاین میفروشن، هم پکیج فروشای تو کار خودمون، هم اصلا سایت‌ها و سازمان‌های دیگه تو کارهای دیگه. 85% کسایی که دوره‌ای رو میخرن، پولش هم میدن، هرگز تو سایت لاگین نمی‌کنن تا اون دوره رو ببینن.
در دوره من هم تقریبا 50-60% افراد پولش هم میدن نمیان، چون ما کوچینگ داریم باید بیان، باید تمارین رو بیارن، اصلا طرف نمیاد پولم میده. جدیت نیست. اینا همون آدمایی هن که یهو میرن رستوران میزنن 3 ماه دیگه جمع میکنن، یهو میرن یه کار دیگه شروع میکنن 1 سال دیگه جمع میکنن. جدی نیستن. در هر کاری شما بخوای موفق بشی باید این جدیت رو داشته باشی و متاسفانه اکثر افراد در دنیا اینجوریه ها، این جدیت رو ندارن. من واقعا فکر میکنم شاید در کل ایران کسایی که درستابی دارن کار میکنن به زور شاید به 1000 نفر برسن در کل ایران، به زور. وگرنه الان ما فکر میکنم ما 30 میلیون کد بورسی رو تو ایران داریم، حالا بازار جهانی اینا جدا، ولی من فکر میکنم آدمایی که موفقن و واقعی دارن کار میکنن در ایران شاید به زور به 1000 نفر برسه. پس یه آمار بسیار زیادی از افراد طبیعی موفق نیستن. اینا رو ملاک قرار ندید، حرف اینا رو گوش ندید، داستان اینها رو برای خودتون مقدس نکنید که فلانی رفت حالا شانسی سود کرد بگی این کار درستی بود. نه. فلانی رفت موفق نشد پس نمیشه. نه. نمیخوام کار عجیب غریبی هم بکنید. من نگفتم در ایران 1000 نفر باهوشن. نه بابا، جدی نیستن. اصلا یه کاری رو میخوان شروع کنن دنبال بازی هن. یعنی مثلا توقع داره شاید طرف بیاد بهش بگی این کارو کن این کارو کن کلیک کن. تازه همینم باز معلوم نیست. یعنی شاید طرف هیجانی میشه میگه میخوام وارد یه کاری بشم بعدش هم ول میکنه. به قول قدیمی‌ها یه شوری میگیرتش یه کاری رو میکنه بعدش هم رها میکنه. چیزایی که نوشته بودم در این قسمت رو گفتم. نمیخوام نکته‌های تکراری بگم، نکات مثبت و منفی هم که بود در قسمت‌های قبلی هم چون بوده و در اپیزود تحلیلیش گفتم نمیخوام طولانیش بکنم. ممنون. بریم تیکه آخرمون رو ببینیم و بریم. یادتون نره ویدیو رو لایک کنید و اگه مفید بود اشتراک گذاریش بکنید. خب همه رفتن، تموم شد، من موندم. ممنون که تا اینجا برنامه با ما همراه بودید، ما رو دیدید و توجه کردید. برخی از اگزیستانسیالیست‌ها معتقدن یک پدیده اگه ناظر نداشته باشه وجود نداره. یعنی وجود ناظر و یک بیننده هست که باعث میشه یک چیزی وجود داشته باشه. مرسی که ما رو نگاه میکنید، مرسی توجه میکنید و لایک میکنید و شیر میکنید. امیدوارم آن چیزی که در ذهن من بود برای ساخت این برنامه شما هم متوجه شده باشید. درس بگیریم از این اتفاقات. اگه کسی کار خوبی اینجا میکنه پس شما هم میتونید بکنید. اگر یه کسی یه کار خوبی رو انجام نمیده مطمئن باشید شما هم یه روز بخواید اون رو انجام ندید. اگر یه کسی کار غلطی میکنه مطمئن باشید شما هم قراره اون کار غلط رو بکنید. پس مهمه که از الان بفهمیمش، ببینیمش و اصلاحش بکنید. ممنون که وقت گذاشتید. تا قسمت بعد، خداحافظ. خب ما امروز یه مهمون ویژه داریم. لطف کردن تشریف آوردن. بعد خیلی به ذهن من رسید که خب ما چرا یه صحبتی هم خودمون نکنیم. اولش هدف این که بخوایم چیزی ضبط بکنیم نبود. من کمتر صحبت کنیم بریم سراغ خودشون. استاد فرهاد بهلولی لطف کردن. چند سال رابطه دوستانه‌ای داریم خارج از کار. یعنی البته در کار بود که من ارادت دارم به شما لطف دارید به من. دیگه اینم نمیخواد اصلا. آقا بفرما. خودت راحت باشید. جان عرض ادب و احترام خدمت دوستانی که دارن تصویر و صدای ما رو میبینن. من اعتقاد دارم آدم اون شغلی که داره ازش ارتزاق میکنه ارزش داره. انقدر قداست داره برای آدم که نباید آوردش تو ماشینت. دقیقاً. نباید ببری سر سفرت که داری نون میخوری، مثلا 10 نفرم نشستن بعد دوربین تو در میاری مثلا سفرت رو نشون میده. نباید بردش اونجا. تلاشم اینه که یه مطلبی رو بگم، واقعیت ها رو بیان کنم. نمیتونم بهت بگم آقا بیای تو این بیزینس. واقعیت هم همیشه تلخه. تو اول بخوری زمین تا بری هوا. میگه میزنی زمین هوا میره، اول بخوری زمین تا هوا بری. تا نخوری زمین اتفاق نمیفته. خب من اون قسمت بخوری زمینشو میگم. بعد دیگه هوا رفتنشو خودت برو. بعدشون میاد دیگه. خب ولی اونا فقط دارن میگن ما تو هواییم. من چند وقت پیش یکی از ویدیوهای یکی از این حالا آقایون رو میدیدم میگفت چرا ترید نمیکنید؟ همتون ترید کنید. من نمیدونم چی بگم. من بگم با بزرگ منم باید ترید کنه. خب
خب مثلا مادر من باید ترید کنه، خواهر من باید ترید کنه، بابام باید ترید کنه، بابام به زور حالا با واتساپ کار میکنه دیگه مثلا. خب یا خیلی دیگه پیرمرده پیرزنه نمیدونم اینا باید بیان ترید کنن. این چه حرفیه به مردم میزنه؟ توی این مسابقه درس هست، اگه کسی فکر میکنه درس نیست امتحان کنه، خودش یه بار به خودش مسابقه بده با خودش، اگه تونست ازش پسش بر بیاد، حالا چه برسه جلو دوربین و با چند نفر رو این تجربه رو داشتن، همچین خیلی کار ساده ای نیست. من معتقدم یه کسی که حتی 10-20 سال توی مارکت بوده باشه تو این شرایط ممکنه کم بیاره. تو بازی ترید برنده میشیم، روی موجهای کریپتو میریم، با بیت کوین قهرمان میشیم، بازار سهام سود رو میگیریم، هر روز یه راهکار تازه داریم، با استراتژی و پیش میریم، فارکس هم مثل یه دنیاست، پولا تو جیبمون پر میشه، رقابت دنیای ترید سخته، اما ما میدونیم که چطور برندشیم، کریپتو کارنسی بیت کوین رو در دست، با قدرت تو این مسابقه